مثلا فرض کنین شما حالا اگه بخوایم دقیق ترش بگیم، فرض کنین شما توی کوهی میرین و شروع به داد زدن میکنین و اسم یکی رو میگین، مثلا میگین محمد. خب بریم سراغ رفتارهای متفاوت یک صدا در یک محیط. همونطور که گفتم صدا توی یک محیط بسته کاملا میتونه متفاوت رفتار بکنه، یعنی یک سیگنال صوتی توی یک محیط مستقیم خب به گوش ما نمیرسه. اول همونطور که گفتم با دیوار، کف، سقف، به خود افرادی که تو محیط هستن، با ابزارهایی که تو این محیط هستن برخورد میکنه و بعد به گوش ما میرسه. حالا ما یک سری به قول معروف اتفاقها میفته، یعنی توی این ابزارهایی که حالا توی اون محیط هستن و قرار ما به این اصطلاحات اشاره بکنیم، در اصل اون اصطلاحاتی که خیلی برامون مهم هستن. اولین اصطلاح جذب یا همون ابزورپشن هستش که جذب زمانی اتفاق میفته که یک موج صوتی با یک شی در محیط برخورد میکنه، صدای جذب شده تبدیل به گرما میشه و در داخل اون شی که با آن برخورد کرده تا حدی جذب میشه و مقداری از این جذب به جنس و ضخامت اون شی بستگی داره. ببینید صدا وقتی به یک شیء برخورد میکنه، مثلا فرض کن من الان دارم صحبت میکنم، مثلا صدا به مبل برخورد میکنه، اگر مثلا جنس اون مبل حالا یه جنسی باشه که قابلیت جذب بالا داره، خب این سیگنال صوتی رو جذب میکنه و در داخل خودش اون رو تا حدی تبدیل به گرما هم میکنه و منظور ما دقیقاً از ابزورپشن همینه. خب اصطلاح بعدی انتشار یا دیفیوژن هست که ممکنه در یک محیط بسته برامون رخ بده. انتشار معمولاً زمانی رخ میده که جنس و میزان سختی آن شی دقیقاً مشابه با خود طول موج صوتی هست. انتشار منجر به منتشر شدن سیگنال صوتی به جهت‌های متفاوت بعد از برخورد با یک شی میشه و میزان آن کاملا بسته به جنس آن شی هستش. خب همونطور که دقیقاً جذب رخ میده، مثلا فرض کنید وقتی من دارم صحبت میکنم، سیگنال صوتی ممکنه به یک سری از اجسام که معمولاً هم ناهموار هستن، این اجسام یعنی خیلی قیافه های ناهمگونی دارن، به اینها که برخورد میکنه تا حدی هم انتشار داره، یعنی فقط جذب نمیشه، تا حدی هم این سیگنال ممکنه انتشار پیدا کنه و به اطراف پرتاب بشه، که حالا ما این اصطلاح رو در اصل بهش میگیم دیفیوژن توی بحث آکوستیک تریتمنت. مبحث بعدی دیفرکشن یا انکسار هست. حالا یه مقدار فارسیش عجیب غریبه. انکسار زمانی هست که سیگنال صوتی یا در طرف بدن آن شی دچار خمیدگی می شود یا از یک فضای باز باریک مثل درز درها عبور می کند و بعد انتشار می یابد. انکسار معمولاً موجب ایجاد مزاحمت ها در فضاهای اشتراکی می شود. برای همین است که وقتی یکی در اتاق صحبت می کند همه آن را خواهیم شنید. خب ببینید انکسار هم میتونه توی محیط رخ بده. به عنوان مثال وقتی من دارم صحبت میکنم ممکنه مثلا صدای من به یک شیئی بخوره و یک مقدارش حالا جذب بشه، یه مقدارش پخش بشه و یک مقدارش ممکنه عبور بکنه. حالا به عنوان مثال اگر در رو ما در نظر بگیریم، ممکنه صدای من به در برخورد بکنه، مقدارش جذب بشه و بیرون نره، مقدارش هم پخش بشه توی اتاق و مقدارش ممکنه از لای درس‌ها، مقداری از اون سیگنال ممکنه از لای درس‌ها انتقال بکنه و به بیرون بره و اینجاست که میتونه انکسار رخ بده و خیلی وقتا هم ایجاد مزاحمت میکنه. و اگه شما صدای موزیکتون به عنوان مثال زیاد باشه و همسایه‌ای داشته باشین، این انکسار برای شما میتونه تا حدی، حالا انکسار که من زیاد اصطلاحشو دوستم، دیفرکشن، ممکنه تا حدی برای همسایه‌ها ایجاد مزاحمت بکنه. خب اصطلاح بعدی انعکاس یا همون ریفلکشن هست. انعکاس زمانی رخ میداد که موج صوتی با یک شی مانند دیوار برخورد میکنه و با همون زاویه بازتاب میشود. ببینید صدا هم دقیقاً عین نور، زاویه تابش و بازتابش یه جورایی هم اندازه هستش و حالا ما زمانی که مثلا داریم به قول معروف یه محتوایی ضبط میکنیم، ممکنه این حالا توی اتاق خالی ممکنه این انعکاس رخ بده در هر صورت، یعنی یه جورایی وقتی من دارم صحبت میکنم ممکنه این رفلکت های صدایی که به دیوار برخورد میکنه تا حدی انعکاس پیدا بکنه و این انعکاس ممکنه شامل ریورب، اکو یا سایر صداهای مصنوعی که من حالا در ادامه بهشون اشاره میکنم باشه که دلمون نمیخواد ما این به قول معروف صداهای مزاحم توی اون محتوای ما ضبط بشه. برای همین انعکاس توی یک محیط میتونه تا حدی مشکل زا برامون باشه. خب
مبحث بعدی یا اصطلاح بعدی ریفرکشن یا شکست هستش. ریفرکشن زمانی اتفاق میافتد که موج صوتی در اثر برخورد از یک شی به شی دیگر خمیده می شود. هم سرعت موج صوتی و هم جهت آن کاملا بر اساس جنس اشیا و حتی دما تغییر می کند. ریفرکشن موجب پدیده‌ای به نام شادو زون میشه که صدا شنیده نمی شود حتی اگه منبع صوتی دقیقاً در جلوی اون شنونده باشه. خب ببینید بعضی وقتا این ریفرکشن میتونه واقعا باعث یه مقدار گنگی بشه. یعنی ممکنه شما مثلا یه جایی نشسته باشین و دقیقاً منبع صوتی هم مثلا اون منبعی که حالا داره صدا رو پخش میکنه دقیقاً جلوتونه ولی صداش رو نمیشنوین، که حالا این در اصل همون پدیده شادو زون هست که داره اتفاق میفته و این به این دلیله که سیگنال ها حالا به یک جای خاصی داره برخورد میکنه و دچار خمیدگی میشه و این قضیه هم حالا ممکنه توی محیط هایی که حالا ما داریم یعنی روش کار میکنیم که آکوستیک ممکنه اتفاق بیفته. البته خیلی رایج نیست ولی خب امکان داره حالا مثلا توی یه سری از محیط ها دچار شکست امواج صوتی بشیم. و پدیده بعدی هم ترانسمیشن یا همون مخابره هست. مخابره زمانی رخ میدهد که یک موج صوتی از یک شی به شی دیگه و دوباره به یک شی دیگه حرکت میکنه و اینها دقیقاً به صورت حالا پشت سر هم هی حالا به در و دیوار برخورد میکنه و هی حالت مخابره ای ایجاد میکنه که حالا توی یک محیط خیلی ممکنه این اتفاق، توی یه سری از محیط‌ها ممکنه خیلی این مخابره دردسرساز بشه، به خصوص اگر شما براتون حریم گفتار یعنی مهم هست و نمیخواین که مثلا اتاق بغلی صداتون رو بشنوه. این مخابره خب تا حد خیلی زیادی میتونه توی حریم گفتار شما تاثیر منفی بذاره. خب حالا یه مقدار از این اصطلاحات و مباحث عبور بکنیم، بریم سراغ آرتیفکت ها یا همون افکت های صوتی مصنوعی که ممکنه توی یک محیط بسته برامون ایجاد بشه که قرار هست ما با استفاده از آکوستیک جلوی اونها رو بگیریم. بریم یه مقدار در مورد اینها صحبت بکنیم. اولین افکت صوتی مزاحمی که ممکنه برای ما توی یک محیط بسته درست بشه افکت ریورب یا تنین هست که فارسیش تنینه. و ریورب زمانی رخ میده که شما مثلا به عنوان مثال فرض کنید توی یک اتاقی که اصلا مبله نشده، یه ساختمون خالی، یه در اصل واحد خالی که وقتی میرین حالا داخلش صحبت که میکنین یک مقدار صدا با تأخیر ممکنه شنیده بشه. البته این تأخیر خیلی کم هستش و هر چقدر اون محیط کوچیک‌تر باشه، مثلا مثل حمام یا جاهای دیگه‌ای که حالا محیط کوچیک‌تری هستن، این زمان تأخیر کمتر میشه. این در اصطلاح ما بهش میگیم ریورب یا تنین که یه مقدار حالا توی محیط‌های بزرگتر مثلا کلیساها، مثل حالا جای خیلی بزرگ که سقف بلندی دارن، یه مقدار داره کشش یا دنباله هست که حالا ما بهتون میگیم دنباله ریورب یا همون دیکی چی هستش. و این افکت صوتی در اصل همونطور که بهتون گفتم معمولا توی اتاقها برای ما ایجاد مزاحمت میکنه و ما سعی میکنیم با استفاده از حالا ابزارهایی که در ادامه بهتون میگم، ابزارهایی که قرار هستش که آکوستیک رو باشه انجام بدیم، تا حد خیلی زیادی از این ریورب توی اتاق خودمون جلوگیری بکنیم. خب افکت صوتی بعدی که توی یک محیط بسته ممکنه ایجاد مزاحمت بکنه افکت اکو هستش که اکو همونطور که میدونین به تعداد دفعات تکرار یک موج صوتی گفته میشه. مثلا فرض کنین شما حالا اگه بخوایم دقیق ترش رو بگیم، فرض کنین شما توی کوهی میرین و شروع به داد زدن میکنین و اسم یکی رو میگین، مثلا میگین محمد، و وقتی حالا صدا بعد از 1 ثانیه تأخیر دوباره همون صدا بهتون برمیگرده، این در اصل همون اکو یا همون تأخیر هستش و تفاوت اصلیش هم دقیقاً با ریورب همینه. مقدار تأخیری که داره معمولاً بر حسب ثانیه هست، یعنی اگر افکت ریورب بر حسب میلی ثانیه است و تأخیر خیلی کوتاهی داره، معمولاً اکو تأخیر طولانی تری داره و اکو معمولاً تو فضاهای خیلی بزرگتر برای ما رخ میده که این هم میتونه تا حد خیلی زیادی موجب دردسر بشه توی سالن‌های بزرگ و ما سعی میکنیم با آکوستیک تریتمنت جلوی این هم تا حدی بگیریم. مبحث بعدی رزونانس هستش. تمام اجسام و مواد موجود در یک اتاق با فرکانس طبیعی ارتعاش میکنن. به عنوان مثال یک پنجره در یک اتاق ممکن است با نرخ 200 هرتز ارتعاش بکنه. اگر موج صوتی با فرکانس 200 هرتز با سطح پنجره برخورد کنه، باعث لرزش بیشتر پنجره و تقویت صدا میشود. ببینید خیلی این قضیه مهمه که حالا
افراد بدونن که یعنی سیگنال های صوتی باعث ایجاد ارتعاش میشن. یعنی وقتی شما دارین صحبت میکنین صدایی که به حالا اجسام برخورد میکنه، مثلا به شیشه، یک مقداری ارتعاش ایجاد میکنه و اون شیشه رو میلرزونه. اگر مثلا به عنوان مثال بخوام بهتون، اگه یه کامیون رد بشه از بغل ساختمانتون، قشنگ اون ارتعاش و لرزش اون صدای اون کامیون رو قشنگ شما میتونین حس بکنین و اینجوری نیست که دقیقاً بگی حالا صدا کامل از شیشه عبور میکنه، نه، مقدارش هم جذب میشه و مقدارش هم رفلکت یا باستاپ میکنه، ولی اون مقداری که حالا عبور میکنه باعث لرزش اون جسم هم میشه که حالا ما در اصطلاح بهش میگیم رزونانس و این هم میتونه برای ما توی یک محیط بسته تا حد زیادی مشکل زا بشه که حالا ابزارهای مختلفی داره برای اینکه بتونیم جلوش رو بگیریم. مبانی اولیه کنترل صدا در یک محیط بسته که قرار هست شما یاد بگیرین که چجوری حالا باید یک محیط بسته رو آکوستیک کنین، یک سری مبانی اولیه داره که اینا رو باید بدونین. اولیش جذب هستش که صدا میتواند توسط مواد پلی یورتان، حالا من شاید فارسیشو یه مقدار اشتباه نوشتم، جذب شود تا میزان انعکاس در یک فضا کاهش یابد. این مواد را میتوان بر روی سقف، کف، دیوار نصب کرد یا در مبلمان سایر اشیاء موجود در یک فضا ادغام کرد. هدف همیشه این نیست که تا جای ممکن جاذبه اضافه کنیم، بلکه مقدار بهینه از مواد جاذب مصرفی باید با محاسبه زمان ریورب توی فضا اضافه بشه. ببینید هدف اصلی ما توی یک محیط فقط جذب نیست. من نمیخوام صدایی که از دهن من داره بیرون فقط جذب بشه، یعنی نمیخوام که تمام این سیگنال جذب، میخوام مقدارش هم پخش بشه. خب این یه چیز طبیعیه، ولی خب وجود جاذب ها توی بحث آکوستیک به شدت مهم هست. پس حتما ما باید توی اتاقمون از جاذب ها استفاده بکنیم و دقت کنین اشیای توی اتاقتون هم میتونن تا حدی جذب داشته باشن. یعنی یک مبل یا یک به قول معروف حتی موکت میتونه باعث جذب بشه تا حدی. خب مسدود کردن صدا رو میتوان از طریق ایجاد موانع بین منبع صدا و شنوندگان در یک فضا مسدود کرد یا از حرکت آن جلوگیری کرد. یک مسدود کننده میتواند به شکل یک دیوار، پارتیشن، یک قطعه مبلمان بلند یا لایه‌های اضافی از دیوار خشک باشد. ببینید مسدود کننده یا بلاکرها هم توی یک فضا میتونن در اصل اون حالا صدا رو یه جورایی مسدود کنه. مثلا شما فرض کنین حالا توی یک محیط میخوایم مثلا یک اتاق از یک اتاق دیگه جدا بکنین، خب 100% میان یک دیواری میکشین که یه جورایی اون صدایی که حالا یعنی توی این محیط هست مسدود بشه. مسدود کننده ها هدف اصلیشون کلا مسدود کردن هست، یعنی میخوان تا حد خیلی زیاد صدا رو مسدود کنن که یه جورایی صدای شما حالا توی یک اتاق دیگه مثلا شنیده نشه. حالا پارتیشن هم که میگیم، پارتیشن خب مسدود کننده خیلی خوبی نیستش، ولی خب دیوارهای ضخیم به خصوص حالا دیوارهایی که در اصل میاد ساختمون توی ساختمون سازی استفاده میشن، خب اینها تا حد زیادی میتونن مسدود کننده باشن و مساله ساختمانی که حالا داریم استفاده میکنیم، مساله سقف مناسب نیست، ممکن است برای جلوگیری از انتقال صدای ناخواسته لازم باشه. یعنی این مساله میتونن به عنوان مسدود کننده برای ما توی آکوستیک حساب بشن. خب بحث پوشش صدا رو میتوان با وارد کردن صداهای اضافی به یک فضا پوشانده یا ماسک کرد. هدف این است که تشخیص قطعات قابل درک از صدا یا مکالمه برای مغز دشوارتر شود تا بتوان تمرکز رو روی فعالیت مورد نظر مانند وظیفه کاری حفظ کرد. ببینید ماسکرها هدفشون این نیست که صدایی رو حذف کنن یا صدایی جذب کنن یا صدایی رو بلاک بکنن. هدف ماسکرها اینه که یه صدای دیگری رو بیان به اون صدا یا نویزی که توی اون محیط هست اضافه بکنن، طوری که اون صدای نویز شنیده نشه. که حالا بهتون میگم دقیقاً چه ابزارهای ماسکر هستن. حالا مثلا یه نمونهش رو بخوام بگم، مثلا توی یک محیطی که حالا کنار خیابون هست، مثلا یک فواره یا یک آبنمای بزرگ که به صورت مصنوعی ساخته شده میتونه به عنوان یک ماسکر عمل کنه و باعث بشه که صدای خیابون مثلا به گوش مثلا اون کسایی که نشستن مثلا بیرون حالا اون محیط رستوران یا هتل به گوش اونها شنیده نشه یا خیلی کمتر شنیده بشه. اینا ماسکر هستن که حالا در ادامه اشاره میکنیم به انواع ماسکرها. انتشار صدا میتواند از طریق وارد کردن اشیا یا مواد با سطح ناهموار پخش شود یا در جهات مختلف پراکنده شود. به جای کاهش صدا، ایده بهبود کیفیت آن با بازتاب و پخش یک نواختر است. خب همونطور که گفتم، من وقتی میخوام مثلا حالا تولید محتوا کنم یا صحبت کنم، نمیخوام محیط رو طوری مثلا آکوستیک بکنم که کامل سیگنال ها جذب بشه یا اصلا بلاک بشه یا مثلا مشکلات دیگه به وجود بیاد. میخوام
مقدار زیادی هم انتشار پیدا کنه، یعنی میخوام یه انتشار مناسبی هم توی محیط ایجاد بکنم. پس ما میایم از این حالا مواد منتشر کننده مثل دیفیوزرها که انواعش هم توی ادامه میگم استفاده میکنیم که یه جوری سیگنال های صوتی رو به اطراف پخش بکنیم و معمولا دیفیوزرها خیلی قیافه ناهموار و عجق وجقی دارن که در ادامه حتما اینها رو یعنی شکلاشون رو یعنی با شکل بهتون نشون میدم. خب زمان ریورب یا ریوربیشن تایم که همون RT60 هستش، طول عمر یک صدا رو در یک فضای بسته یا مدت زمانی هستش که طول میکشه تا صدا به اندازه 60 دسیبل بعد از خاموش شدن اون منبع صوتی برسه. زمان ریورب رو بر حسب ثانیه و فشار صوت رو بر حسب دسیبل که حالا دسیبل رو بهتون گفتم چی هستش. معمولا توی فضاهایی که زمان ریوربیشن یا RT60 زیر 0.3 ثانیه است بهش میگن فضای مرده، یعنی تو اون فضا دیگه یه جوری ما صدا رو از بین بردیم، انقدر حالا عملیات های مثلا جذب و اینا انجام دادیم، یه جوری صدا مرده. در حالی که توی فضاهای با RT60 بیش از 2 ثانیه به عنوان پژواک در نظر گرفته میشه، یا همون منظورمون تنین هستش، حالا اینجا به اشتباه پژواک گفتیم، یعنی یه مقدار صدا ریفلکت داره. مثلا توی حالا یک محیطی که حالا مبلمان نشده، خب 100% RT60 بیشتر از 2 ثانیه هست و این 0.3 ثانیه برای جاهایی که خیلی از جاذبه صدا استفاده شده. و همینطور که توی این نمودار هم می‌بینی، حالا این خط بر حسب لول فشار صوت یا همون دسیبل هست و این هم بر حسب زمان هست و از زمانی که اون منبع صوتی، حالا فرض کنیم مثلا اون منبع صوتی مثلا یه جنراتور هست، مثلا اونو خاموش که میکنیم تا زمانی که این صدا یعنی از حالا مثلا 100 دسیبل برسه به 40 دسیبل، خب اینجا دقیقاً 60 دسیبل صدا کاهش پیدا کنه، این رو در اصل بهش میگن همون ریوربیشن تایم یا RT60 که دقیقاً اندازه‌اش هم توی یک اتاق و محیط بسته خیلی خیلی برای ما مهم هستش که چجوری ما این ریوربیشن تایم رو اندازه بگیریم و برای آکوستیک کردن محیطمون از این قضیه بهره ببریم. خب اینجا هم ریوربیشن تایم مثلا توی محیط‌های مختلف مثل کلیسا، مثلا سالن‌های تئاتر کوچیک، سالن‌های سینما، سالن‌های مختلف نشون داده که دقیقاً توی حالا این منحنی شما میتونید ریوربیشن تایم سالن‌ها رو هم بدون اینکه اصلا محاسبهشون کنین بیاین و به راحتی ببینین. خب به پایان این جلسه رسیدیم. امیدوارم که تا اینجا خسته نشده باشین. توی جلسات بعدی می‌خوایم بریم سراغ مباحث عملی‌تر و مباحث مهمتر در مورد آکوستیک. پس حتما مطمئن بشین که جلسه دیگر رو میبینین و اگر هم سوالی دارین حتما توی قسمت کامنت ها برای من بنویسین و سابسکرایب کردن و لایک فراموشتون نشه.